درود خدمت رفقای تریدر عزیزم، امیدوارم که حالتون خوب باشه. به لایف ترید هاب خیلی خوش اومدین. امروز 14 جولای 2026 روز سه‌شنبه هستش. ما طبق روال میخوایم که لایف تریدمون رو به اشتراک بذاریم. امروز اخبار اقتصادی مهم CPI رو داریم. البته داشتیم دیگه، منتشر شد شاخص قیمت مصرف کننده که همش هم به ضرر دلار بود و خب CPI وقتی پایینتر منتشر میشه داو جونز و شاخص ها صعود میکنن و یه نوسان خیلی شدیدی هم لحظه بازار داشتیم. بریم با هم دیگه بازار رو بررسی بکنیم، ببینیم که امروز چجوری حرکت کرده و ما چجوری میتونیم که کارمون رو انجام بدیم. با من همراه باشین. بله، حدوداً 1 دقیقه دیگه بازار باز میشه. من تحلیلم رو انجام دادم. متاسفانه این ویدیو رو یادم رفت که بیارمش روی تصویر چارت و تصویر همچنان رو خودم بود و حالا تحلیل امروز رو متاسفانه نداریم. حالا من دیگه چون تصویر خودمه دیگه زیاد متناسب نیست، به درد نمیخوره. خب حدوداً 40 ثانیه دیگه بازار باز میشه، ببینیم که چطور میخواد عمل بکنه. خب فعلا مقدار نشون میده که میخواد این گپ رو پر بکنه. بله، پر قدرت. این سقف الان میتونه که مهم باشه. حالا اگر که سقف رو رد بکنه با قدرت، من وارد میشم به معامله خرید. ببینیم که حالا عکس العملش چطور هست دیگه. بله، آماده میشیم. ببینیم که اگر که ردش کرد پرقدرت ما وارد میشیم. فعلا نتونسته ردش بکنه. احتمال داره که بخواد تا این FEG و اوردر بلاک بخواد برسه، میتونه هم نرسه. بعد ببینیم که بازار میخواد چطور حرکت بکنه. اخبار اقتصادی به نفعشه، اما اخبار سیاسی و جنگ و اینا به ضررشه دیگه. بله، اومد که کامل پر بکنه این گپ رو. فعلا صبر میکنیم که ببینیم چی کار میخواد بکنه. خب من متاسفانه فراموش کردم که توی تحلیلام که زمانی که تحلیل میکنم تصویر چارت رو هم بیارم و متاسفانه نشد که تحلیل چارت رو داشته باشیم. اخبار CPI رو داشتیم که به ضرر دلار شد که میتونیم یه لحظه هم ببینیم. بله، میبینید اخبار کلا پایینتر از پیش بینی ها بود و به ضرر دلار شد. خب اخبار CPI که به ضرر دلار میشه، از اون ور به نفع شاخص ها میشه و اخبار اقتصادی به نفع داو جونز هست و شاخص ها. برای همین گپ رو درست کرد و این شدت پرش صعودی رو داشت. به خاطر همون لحظه اخبار بودش. حضورتون عرض شود که برای همین دیگه تحلیل‌ها رو متاسفانه نذاشتم، چون فقط تصویر خودم بود، تصویر چارت نبود و حالا دیگه فقط معامله رو داریم دیگه. من نقاط مهم رو مشخص کرده بودم توی روزانه که اومده بود تمام نقدینگی‌های کف‌ها رو جمع کرد کامل و با اخبار پر سرعت اومد بالا. یعنی امروز کلا با شدت ریخت، بعد پر سرعت اومد بالا. میتونه حالا تا این سقف هم برسه اگر که بخواد ادامه مسیرش رو بره، حالا بعد دوباره بخواد بریزه. تو 4 ساعت هم لگ خدمت شما عرض شد اصلیمون رو مشخص کردیم و این کندلی که زده تو 4 ساعت بلا تکلیف با شادوی بالا و پایین و بدنه دوجی. تو تایم 1 ساعت هم سقف و کف روز رو مشخص کردیم که میگم به هر طرفی میتونه بره دیگه. تایم 15 دقیقه هم به همین شکل نقاط مهم رو مشخص کردیم، گپ رو مشخص کردیم که گفتم خدمتتون گپ میتونه پر بکنه دیگه.
و این لگی که واسه من مهم هست. حالا فعلا که داره نوسان میکنه اینجا، من بالای این سقف دیگه وارد میتونم بشم دیگه، یعنی جورایی تاییدیم رو میگیرم، ولی کفم رو اینجا در نظر گرفتم. ببینیم که اگرم بخواد سقف رو بشکنه به چه حالتی و با چه قدرتی میخواد بشکنتش. فعلا که فشار فروش هم بالاست. خب من آماده میشم که اگر سقف رو شکوند من وارد معامله میشم. یه مقدار زود وارد شدم ولی خب دستم رفت روش دیگه. قبل از شکست سقف من وارد شدم، متاسفانه دستم رفت روش. حالا امیدوارم که حرکت بکنه. خب دیگه اینجا وارد می شدم دیگه، پس دیگه ورودمون رو انجام دادیم. حالا ببینیم تک معامله امروزمون به چه صورتی پیش میره. ما دیگه حالا 1 دقیقه‌مون رو هم در نظر میگیریم و تیپی دومون رو میذاریم. خب 1 دقیقه ما رسید، تموم شد. من تیپی دوم رو میذارم دیگه، ببینیم که میخواد چیکار بکنه دیگه. میتونه از همینجا دوباره پرقدرت بیاد پایین. خب من یادداشت میکنم نکات مهمم رو. خب تیپی 1.5 منو که رد بکنه من میتونم ریسک فری بکنم. کندل پرقدرتی بست، ولی خب داف جونز دیگه، میتونه هر لحظه همینجور که میره بالا بیاد پایین پرقدرت. باید ببینیم که آیا میخواد به سقف برسه یا نه. حالا دیروز که معامله ما به لبه استاپمون رسید، نزد، رفت بالا، به لبه تیپیمون هم رسید، بازم تاچش نکرد و ریسک فریمون تاچ شد. ببینیم حالا امروز معاملاتمون چجوری میشه. تو نزدیک تیپی 1.5 ما اومد. حالا من نمیدونم این کارو بکنم الان. تقریبا تیپی 1.5 ما رو تقریبا دید. بذارین حالا وایسیم ببینیم. یکم صبوری میکنیم ببینیم که آیا میره به سمت تیپی 2 ما. فشار فروش هم کاملا هست دیگه. بله حالا تیپی 1.5 ما رو رد کرد. من ریسک فریم رو دیگه انجام میدم. ریسک فریم رو انجام میدم دیگه. حالا خود بازار میدونه و معامله ما. من نکات مهمم رو یادداشت میکنم. بله حالا احتمالش خیلی زیاده که به سقف تعیین شدمون برسه. بله پر قدرت. ببینیم تاچ میکنه تیپی ما رو یا نه. یه مقدار دیگه بره بالا که باز تو لبش رسید و فعلا تاچ نکرد. بله خدا رو شکر امروز تونستیم که معامله‌مون رو بگیریم، سودمون رو از بازار بگیریم و خدمتتون عرض شود که تا ببینیم که روزهای آینده چطوری میتونیم معاملاتمون رو ادامه بدیم. این هم از معامله امروزمون. بله دیدید که معامله امروز به چه شکل و به چه نحوی انجام شد. من متاسفانه اون تحلیل قبل از باز شدن بازار رو فراموش کردم که تصویر چارت رو بیارم و فقط خودم داشتم صحبت میکردم که حالا اونو حذفش کردم از ویدیو که تو مابین باز شدن بازار حالا من یه تحلیل جزئی رو نشونتون دادم که دیدگاه هم چی بود. ولی خب حالا دیدید که معامله به چه صورت پیش رفت و تقریبا به سقف هم رسید. الان داره یه اصلاحی میکنه.
ما معاملمون رو گرفتیم، اون چیزی که می‌خواستیم از بازار رو گرفتیم و تونستیم که کارمون رو انجام بدیم. خیلی ممنون که همراه هم بودین. لطفاً لایک، سابسکرایب و اون زنگوله رو هم بزنید که من محتوای تولید می‌کنم بهتون اطلاع داده بشه. و تا لایو ترید بعدی شما رو به خدای بزرگ می‌سپارم. بدرود.